ادای آدم خوبا رو در بگم ادای مولانا بره اندازه است؟ آره بهتر دیگه هم کمک کنه رزمنم وایسا مثلا این بطری ها رو قیمت کنه آلمانی ایتالیا فرانسوی آلمان در جمعه باید باز کنی آیون ببینن کسی که اگر روزن بازخواست میاد جلو میبرن این خود مالا کنن من روی باز بودم به اینجا
جریمه شد. ببینید اون لباس شلوارانی میده شکلی اینو ظالم بیرم نیافتینا
به این طرف بیاین. بابا دست در نکنه.